امشب چه شبیست، شب چهارگاست، امشب برنامه ما برای شماست. امشب بادا بادا مبارک بادا، ایشالله مبارک بادا. سلام مجدد. امروز میخوایم در مورد دستگاه چهارگاه استفاده بکنیم که معروف ترین مثالش همین آهنگیه که الان زدم، همه میشناسیم. امشب چه شبیست، شب مراد است، امشب این خانه پر از شمع و چراغ است، امشب بادا بادا مبارک بادا. همه آهنگو میشناسیم. دستگاه چهارگاه یکی از 7 دستگاه موسیقی ایرانی. خب ما از مثال کوهپیمایی استفاده کردیم برای بهتر فهمیدن موضوع دستگاه. از دامنه شروع میکنیم، میریم بالا، میرسیم به ایستگاه‌های مختلف، ایستگاه‌های مختلف رو پشت سر میذاریم و میرسیم به قله و بعد هم فرود. ما از مثال استفاده میکنیم که بعداً در شرایطی حتی مثال رو بذاریم کنار. پس تو این برنامه من از یه مثال دیگه استفاده میکنم. فرض کنیم میخوایم یه داستان تعریف کنیم. داستان یه شروعی داره، یه نقطه اوجی داره، یه لحظاتی داره که یه اتفاقاتی میفته، بعد هم فرود و قصه ما به سر رسید، کلاغ به خونش نرسید. دستگاه چهارگاه حالتش اینه. هممون آهنگا رو، یه سری آهنگا رو میشناسیم. یکیش که همین بود، امشب چه شبیست، یا اون مثال مذهبی که تو برنامه قبل زدم، ای اهل حرم سید و سالار نیامد، ای اهل حرم سید و سالار نیامد، علمدار نیامد. یا من دلم ماری رو میخواد، ماری منو نمیخواد، ماری منو نمیخواد. هزار دستان به چمن، هزار دستان به چمن. یا یک آهنگ خیلی خیلی معروفی به نام سلام از استاد حسن کسایی که اینو دیگه 100% هممون شنیدیم. چیه؟ همه اینو میشناسیم. آهنگی که استاد کسایی بر روی کلمه سلام درست کرده. سلام علیکم سلام علیکم. داستانی داره که استاد تعریف میکنه خیلی بچه بوده، یه آدم خیلی معروفی بوده، تو بازار رد میشده، همه باش سلام میکردن، این دیگه حوصله نداشته و میخواسته جواب همه رو بده، سلام علیکم سلام علیکم سلام علیکم، که استاد کسایی اینو گرفته و تبدیل به یه آهنگ کرده. سلام علیکم سلام علیکم. همه میشناسیم. خب میریم سراغ داستان. میخوایم این داستان رو شروع کنیم. تب داره چند روزه نگرانم. 5 تا گوشه اصلی توی چهارگاه رو مد نظر قرار میدیم. گوشه اول دامنه کوه، اگه یادتون باشه که درآمد بود، درآمد، زابل، مویه، شدای به تو شما تصویره، درآمد، زابل، مویه، حصار، مخالف. پس ما این 5 گوشه رو داریم که قراره توی یک موضوع داستان به اینا بپردازیم. پس من از موسیقی استفاده میکنم که اتفاقاتی که توی داستان میفته رو برجسته تر کنم. یعنی بنا به هر اتفاقی قراره بیفته من از یه گوشه خاصی استفاده میکنم. یه جا تاریک میشه، شک دارم دور و برم چه خبره، یه جا دارم تصمیم گیری میکنم، میزنم تو سر خودم که چرا این کارو کردم، یه جا همه چی خوبه. من از این فضا سعی میکنم از موزیک استفاده کنم که داستان رو بهتر بفهمونم به شنوندم. ولی این فقط یه مثاله. 1000 جور دیگه میشه با دستگاه چهارگاه برخورد کرد. خب بعد از 1000 جور درگیری با خودم تصمیم گرفتم برم جنگل، برم تو جنگل و قید ترس و نگرانی رو بزنم. الان من کجام؟ در درآمد، لا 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 لای لای لا لا لا. میرم جلوتر، گوشه زابل.
کوله پشتی رو برداشتم و به راه افتادم، رفتم به سوی جنگل. احساس خوب، هوا خوب، همه چیز خوب، فقط داشتم کیف میکردم. مشخصش چیه؟ لا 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 لای لا لا لای. احساس خوب، هوا خوب. میرم سراغ گوشه بعدی به نام مویه. یه خورده فضا احساس میکنیم تاریک میشه، یه شکی، یه صدایی. یه وقت دیدم یه صدای از پشت بوته ها میاد. با خودم گفتم بدبخت شدم، الان یه جونور میاد بیرون و گازم میگیره. خب پس توی فضای شک و تردیدم. میریم گوشه بعد، حصار. یه وقت دیدم یه صدای اومد، گفت چی کار میکنی؟ دور و بر خودم رو نگاه کردم، دیدم هیچی نیست. توهم زده بودم، احساس خنکی کردم، به پایین نگاه کردم، دیدم تو شلوارم کاری کردم که نباید میکردم. صدای خشخش بیشتر شد، دیدم صدا نه یه جا نه دو جا، 100 جا داره میاد. یهو دیدم چیزی نیست جز پس تو حصار موضوع ترس از خرس و اتفاقی افتاده بود و مطرح کردم توی فضای ترسناک و فرود اومدم توی دوباره چارگاه. مخالف که قله جریان باشه. آخ من غلط کردم که رفتم توی جنگل تنهایی. من خودم کردم باید زد تو سرم با دمپایی. شد یه درسی تا دگر جوگیر نشم، عاقل باشم. فکر کنم و نگیرم یه تصمیمی من یهویی. حالا میخوام از مخالف فرود بیام. دوباره رسیدم به دامنه چارگاه. یعنی کجا؟ امشب چه شبیست. بعد از 1000 جور درگیری با خودم تصمیم گرفتم برم تو جنگل. یعنی ابتدای داستان. پس من از موسیقی سنتی، از دستگاه چارگاه استفاده کردم که این داستانم رو برجسته تر کنم یا هیجان بیشتری به داستان بدم. این یک نوع برخورد با مثلا دستگاه چارگاه است. میتونیم 1000 جور دیگه بهش فکر کنیم. بازم میگم ما از این مثال ها استفاده میکنیم که موضوع برامون بیشتر روشن بشه و بعدها با شناخت استثناءات بیشتر توی موسیقی ایرانی، توی دستگاه چارگاه یا همه دستگاه ها میتونیم مثال ها رو کنار بذاریم. خب اینم دستگاه چارگاه. امیدوارم که مفید بوده باشه. با عرض شرمندگی از آقای بتوون، پس تا به زودی با یه دستگاه دیگه یا یک موضوع جدید در مورد کلاً در مورد موسیقی ولی به زبان ساده. تا به زودی.